نحوه استفاده از تابع ایول در کد نویسی در نرم افزار مطلب. همونطور که در آموزش کاربردی گفتیم، زمانی که یک متغیری مثل بی برابر با مقدار پارامتری عدد 6 ضرب در 5 تعریف میکنیم، بدین صورت نشون داده میشه. تابع ایول برای محاسبه یک متغیر پارامتری به کار میره. زمانی که می نویسم ایول بی 6 ضرب در 5 رو برای من محاسبه میکنه. در صورتی که من بخوام از این تابع در کد نویسی استفاده کنم، با یک مثال این کار رو انجام ده. در این مثال هدف ما محاسبه سختی یک میله، که سختی یک میله رو در فیزیک با عبارت K برابر با آی تقسیم بر L ضرب در ماتریس 2 در 2، که درایه های اون ماتریس 1 -1 و -1 1 میباشن. برای این کار هدف ما دریافت کردن مقادیر آ و ای و ال از طرف کاربر و محاسبه سختی میل است. بدین صورت که یک متغیری رو تعریف میکنم به صورت AS برابر با input please insert a value of A in a matrix. از کاربر میخوام که مقدار سطح مقطع میله آ را به صورت یک ماتریس وارد کنه و این ماتریس رو در آیه اس ذخیره میکنه. به همین ترتیب طول میله که با ال اس تعریف میکنم، input در داخل پرانتز please insert a value of L in a matrix. در سطر قبلی هم به همین صورت. سپس مقدار ای از کاربر میخوام ای برابر با که یک عدد ثابت یا مدول یانگ به اون گفته میشه، برابر با input a value of E. پرانتز رو میبندم. تا الان ورودی ها رو دریافت کردیم. از اینجا به بعد نوبت به این رسیده که محاسبات رو انجام بدیم. متغیر یا تعریف میکنم به صورت N برابر با length IS در سطر بعدی. حلقه یا تشکیل میدم for I برابر با از عدد 1 تا عدد N. کاری که برای من انجام میده اینه که به مقدار طول ماتریس IS این حلقه رو برای من میچرخونه و برای من مقدار سختی میله رو حساب میکنه. بدین صورت که یک متغیری مثل A برابر با IS I، متغیر بعدی L برابر با LS I، و در سطر بعدی به من نشون بده مقدار H که این مقدار در داخل یک ماتریس به صورت K که سختی میله رو نشون میده، نام تو استرینگ I و سپس برابر است با A ضرب در E ضرب در تقسیم بر L ضرب در ماتریس. همونطور که گفتیم در یک ماتریسی برای محاسبه سختی ضرب میکنیم که این ماده درایه های اون ماتریس عبارت های 1 -1، سطر بعد -1 و دوباره 1. ماتریس رو میبندم و نهایت هم ماتریس آخری رو میبندم. سپس در سطر بعد محاسبه کن برای من ایول H و نهایتا End. در اینجا پس از اینکه مقدار ورودی رو تعریف کرد، حلقه ای که تعریف میکنم براش دو متغیر جدیدی تعریف میکنم به صورت A و L که سطح مقطع در هر بار تکرار حلقه 4 رو به من میده و L هم طول میله رو در هر بار تکرار حلقه 4 به من نشون میده و در نهایت همه اینا رو در یک ماتریس مثل H بدین صورت نشون میده که مقدار K یعنی سختی ماتریس رو برای من محاسبه میکنه. پس از اینکه ران میکنم این برنامه رو در پنجره مورد نظر با اسم آموزش 365 12 ذخیره میکنم. در ابتدا ماتریس آ رو از من میخواد، مقادیر 2 5، سطر بعدی
7 و 8 رو وارد میکنم. سپس طولا از من میخواد به صورت ماتریس که در اینجا ماتریس 4 7 و سطر بعدی 11 و 16 رو وارد میکنم و در نهایت مقدار ای رو از من میخواد که مقدار ای برابر با یک عددی مثل 7 هم قرار میده. پس از اینکه اینتر میکنم یک اروری به من داده. اروری که من داده دلیلش در اینه که اینجا من ای رو نوشتم و اینجا ای کوچیک رو کار بردم. نرم افزار مطلب بین حروف کوچیک و بزرگ یک تمایزی قائل میشه، یعنی در صورتی که شما یک متغیری رو تعریف کردی و از اون به صورت یک حرف کوچیک استفاده کردی، باید در همه جای کد نویسی به صورت حروف کوچیک اون رو بنویسی. به همین علت این عبارت رو به یک حروف بزرگ دوباره تبدیل میکنم و دوباره برنامه رو ران میگیرم. ماتریس اولیه 4 5 سطر بعدی 7 9 طول ماتریس به صورت 12 و 16 سطر بعدی 4 و 9 مقدار ای رو وارد میکنم به صورت 17 هم. همونطور که مشاهده میکنید در هر بار تکرار حلقه 4 برای من یک کای رو به دست آورده. دلیل این که اینجا نام تو استرینگ آی رو به کار بردم به این دلیل بود که در هر بار تکرار یک مقدار کایی به من میداد. یک بار مقدار کای 1، دفعه دوم مقدار کا 2 و به همین ترتیب وابسته به ماتریس ISی که من براش تعریف کردم و از کاربر دریافت میکنه. به دلیل اینکه اینجا ماتریس 2x2 بود تا مقدار K1 و K2 رو محاسبه کرد، در صورت که ماتریس 3x3 باشه تا مقدار K3 هم محاسبه میکنه، در صورت که ماتریس 4x4 باشه تا مقدار K4 هم محاسبه. و به همین ترتیب چنانچه مقدار ماتریس R رو افزایش بدیم، تعداد مرتبه های محاسبه کا هم افزایش پیدا میکنه و به همین علت در پایان برای محاسبه ماتریس اچ از فرمان ایول استفاده کرده.